24 ساعت اول آشنایی با یه مرد سرنوشت سازترین زمانیه که میتونی بفهمی که قراره توی آیندت نقش داشته باشه یا اینکه چند روز توی چتات بالا پایین بشه و غیب بشه. پس گوش بدید خانوما، امروز میخوام 3 تستی رو بهتون بگم که فقط با همینا میفهمین طرف قصدش جدیه یا فقط میخواد بازی کنه. این تست ها نه نیاز به روانشناسی عمیق داره، نه آزمون و خطا، نه فیلم بازی. همشون رفتارشناسی مردونن و اتفاقا مردایی که قصدشون جدیه از همین تست ها راحت رد میشن، اما اونی که دنبال سرگرمیه سریع لو میره. تست اول، ریتم و کیفیت توجه. بذارین از یه حقیقت ساده شروع کنیم. مرد جدی تو همون 24 ساعت اول ریتم میسازه. مرد بازیگر هیجان لحظه‌ای میسازه. تفاوتش چیه؟ ریتم یعنی یه روند ثابت، یه توجه قابل اعتماد، یه مکالمه که هر بار بر میگرده و بهتر میشه، نه اینکه از صفر شروع بشه. مرد جدی دنبال شناختن، فهمیدن و ساختن فضاست. حواسش به حرفاتونه، به جزئیات، به انرژی مکالمه. اما مرد بازیگر چطوره؟ یه پیام میده 5 ساعت نیست، بعد یهو برمیگرده با یه انرژی عجیب، بعد یه دفعه یخ میکنه، بعد یهو صمیمی میشه. این بالا پایین بودن انرژی دقیقاً نشونه نبودن قصد جدیه. نشونه هایی که مرد جدی توی 24 ساعت اول لو میده. مورد اول، اتصال میسازه، نه فقط مکالمه. اینجاست که متوجه میشین مکالمه میچسبه، بحث نصفه نمیمونه. اونی که جدیه به حرفای شما برمیگرده و ادامه میده. مثلا اگه درباره سفر، کار یا علاقه حرف بزنین، چند ساعت بعد دوباره بهش اشاره میکنه. این یعنی حضور ذهن داره. مورد دوم، شخصیت شما براش موضوع اصلیه. مرد بازیگر توی 24 ساعت اول بیشتر دنبال حس، هیجان یا مسیر سریعی تره، اما مرد جدی ادراک میسازه، نه درباره ظاهر، نه درباره چیزای سطحی، درباره عمق شخصیت. مورد سوم این که ریتمش قابل پیش بینیه، یعنی نه افراط، نه تفریط، نه پیامبارون، نه ناپدید شدن، یه حضور آروم و سازگار. این نشونه ها باعث میشن که شما بفهمین قصد شناخت واقعیه یا فقط عبور. چطور این تست رو بدون بازی کردن اجرا میکنین؟ نکته اینه که این تست اصلاً تست نیست، رفتار طبیعی شما کافیه. فقط باید نگاه کنین و الگوی توجه طرف رو بخونین. مورد اول، چند ساعت مکالمه پراکنده. مورد دوم، 1 یا 2 گفتگوی عمیق‌تر. مورد سوم، 1 برگشتن طبیعی بعد از فاصله. مورد چهارم، 1 تلاش برای ساختن ادامه. این 4 نقطه رفتار مرد رو مثل یه نقشه روشن میکنه. اونی که قصد جدی داره برای ادامه مسیر دنبال ساختن فضای امن مکالمه است، اما اونی که دنبال بازی فضا رو سریع، بی‌کیفیت و بریده میکنه. خب بذارین یه مثال براتون بزنم. فرض کنین که شب تا نیمه شب حرف زدین، اما صبح طرف غیب نشده. نه که همون لحظه پیام بده، نه، مرد جدی میفهمه ریتم یعنی چی، ولی یه حضور کوتاه، یه ادامه دادن، یه برگشتن محترمانه، اینها نشونه یه مردیه که در واقع ذهنش دنبال رابطه است. مرد بازیگر چطور؟ یا اینکه صبح شما را پیام بارون میکنه یا اصلا نیست. حالا میریم سراغ تست دوم، تستی که هم ساده است هم بیرحم، چون مردی که قصدش جدیه نمیذاره تو همون ساعت اول احساس ناامنی کنین، ولی مردی که دنبال بازیه هیچ چیزی رو به اندازه هول کردن برای شکستن مرزها دوست نداره. تست دوم، واکنش به حد و مرز. ببینین که چقدر برای احترام ظرفیت داره. حد و مرز یعنی چی؟ یعنی همون خط نازکی که بین شناخت سالم و فشار زودرس قرار میگیره. و نکته کلیدی اینجاست که مرد جدی مرز رو نشونه سلامت میبینه، مرد بازیگر مرز رو مانع میبینه. همین یک نکته تو کل رفتارهای 24 ساعت اول خودش رو نشون میده. نشونه هایی که مرد جدی رو تو برخورد با حد و مرز لو میده. مورد اول، فشار نمیاره بلکه فضا میده. وقتی بگین که از این موضوع هنوز راحت نیستم یا ترجیح میدم فعلا راجع به این چیزا حرف نزنیم، مرد جدی نه لحنش عوض میشه، نه ناراحت میشه، نه شروع میکنه به شوخی های دو پهلو.
فقط میگه که باشه مشکلی نیست، هر وقت آماده بودی ادامه میدیم. و این جمله برای مردهای جدی طبیعیه، چون برای شناخت شما زمان میخوان، نه میان بر. اما مرد بازیگر دقیقاً این لحظه است که چهره واقعیش رو نشون میده. فشار میاره، شوخی‌هاش رنگ و بوی صمیمیت بیش از اندازه میگیرن. بحثو دور میکنه تا دوباره برگردونه همونجا، یا بدتر وارونه سازی احساسی. اینقدر هم حساس نباش دیگه، اینجاست که باید چراغ قرمز روشن شه. مورد دوم، مسیر مکالمه رو به پرایوت نمیکشونه. مرد جدی تو 24 ساعت اول نمیگه که بریم تو اینستا، بریم ویدیو کال، شماره بده، یا بیا بریم یه جای خلوت ببینمت، چون میدونه رابطه سرعت داره نه عجله. اونی که عجله داره دنبال عمق نیست، دنبال کوتاه‌ترین مسیر به هدفشه. اما مرد جدی بیشتر روی شناخت شخصیت و ذهن شما تمرکز داره تا انتقال مکالمه به فضای نزدیکتر. مورد سوم، معذب کردن بلد نیست. اگه به مرد بگین که این موضوع فعلا واسم زوده یا اینو دوست ندارم و ببینین یه دفعه شوخی‌های جنسی شروع شد یا رفتار عجیب گرفت یا حس داد وا چرا انقدر جدی میگیری، این یعنی کل هدفش سرگرمی نه شناخت. مردی که قصدش جدیه وقتی که بفهمه شما یه نقطه ناراحتی دارین سریع فضا رو امن‌تر میکنه، نه اینکه ناراحتیتون براش ابزار بشه. مثال واقعی از 24 ساعت اول میزنم. فرض کنین درباره رابطه‌های قبلی حرف زده میشه. شما میگین که ترجیح میدم فعلا وارد جزئیات نشیم. مرد جدی میگه که باشه، کاملا قابل احترامه. مرد بازیگر چی میگه؟ نه بابا بگو، مشکلی نیست، من خودم آدم راحتیم. یا مگه چیه؟ مگه چیزی برای پنهون کردن داری؟ همین دو جمله به اندازه 1 ماه شناخت ارزش داره. این تست چی رو درباره مرد روشن میکنه؟ 3 چیز خیلی مهم. مورد اول، ظرفیت احساسی. مردی که با یه مرز ساده به هم میریزه تو رابطه واقعی طاقت فشارهای بزرگتر رو نداره. مورد دوم، هدف. اگه هدف شناخت باشه، مرز کمکش میکنه که مسیر رو دقیق تر ببینه. اگه هدفش سرگرمی باشه، مرز میشه یه مانع. و مورد سوم، احترام توی 24 ساعت اول معلوم میشه، نه تو سال بعد. چراغ سبزهای مرد جدی. اگه تو 24 ساعت اول این رفتارها رو دیدین، بدونین که طرف ارزش ادامه دادن داره. مکالمه رو به فضای لمس فیزیکی نمیبره، از صمیمیت عجله‌ای استقبال نمیکنه. برای حفظ راحتی شما فضا میسازه. وقتی مرزی میذارین، گفتگو سالمتر میشه، نه سنگینتر. نمیذاره حس کنین تو دفاعین. این یعنی قصدش رابطه جدیه، نه تجربه کردن چند ساعت هیجان. بریم سراغ آخرین و مهمترین تست سوم، رفتار بعد از قطع مکالمه کوتاه. ببینین آیا ارزش گذاری داره یا نه. این تست خیلی ساده است. یه فاصله طبیعی بین پیام ها یا یه مکالمه نیمه تموم و بعد رفتاری که مرد نشون میده. اینجاست که قصد واقعی معلوم میشه. مرد جدی بعد از قطع کوتاه چطور رفتار میکنه؟ خیلی طبیعی، آروم و بدون عجله. نه قهر میکنه، نه لحنش عوض میشه، نه سعی میکنه ثابت کنه که اهمیتش بیشتره. برمیگرده با یه پیام ساده، بالغ و طبیعی. داشتم کار میکردم، ادامه بدیم؟ یا گفتگومون جالب بود، راستی درباره اون موضوع؟ خب یعنی جریان مکالمه حفظ میشه. این یعنی علاقه‌مندی واقعی، هدف داشتن و مهمتر از همه ثبات شخصیتی. مرد جدی دنبال دوومه، نه دنبال بازگشت با انرژی های انفجاری. اما مردی که قصدش بازیه، کافیه چند ساعت پیام ندین، رفتارش فوراً تغییر میکنه. یا بیش از حد هیجانی برمیگرده، یا قهر میکنه، یا وانمود میکنه که اهمیت نمیدین، یا با یه شوخی بیکیفیت فضا رو سبک میکنه، یا اینکه مکالمه رو میکشه سمت یه صمیمیت عجله دار. چون برای اون جریان مهم نیست، برای اون هیجان کوتاه مدت مهمه. وقتی هیجان قطع میشه، انرژی هم از بین میره. حالا یه سوال، چرا این تست مهمترینه؟ چون مرد جدی ادامه دادن رو دوست داره. مرد بازیگر تکرار شروعها رو دوست داره. مرد جدی دنبال ساختن روند ارتباطه. مرد بازیگر دنبال لذت‌های لحظه‌ایه.
برای همین فاصله کوتاه برای مرد جدی فقط یه مکسه، اما برای مرد بازیگر پایان جذابیته. اگه از این 3 تا تست بگذره، مورد اول ریتم و کیفیت توجهش واقعیه، مورد دوم به حد و مرز احترام میذاره و مورد سوم بعد از قطع کوتاه مکالمه ثبات رفتاری داره. بدونید که وارد ارتباط با مردی شدین که ظرفیت رابطه جدی داره. این تست ها برای این نیست که کسی رو رد کنین، برای اینه که وقتتون، انرژیتون و احساستون رو نریزین پای آدم اشتباه. مردهایی که قصدشون جدیه از همون روز اول نه به شکل اغراق شده، بلکه با رفتارهای کوچیک و پیوسته بهتون میفهمونن که من آدم ساختنم، نه آدم مصرف کردن احساس. اگه میخواین که نشونه های رابطه سالم رو عمیق‌تر یاد بگیرین و بلد باشین چطور با مردهایی که قصدشون جدیه رابطه درست بسازین و حفظش کنین، حتما کانال رابطه مدرن رو دنبال کنید. اینجا ریزترین الگوهای رفتاری مردها رو کامل براتون باز میکنیم.